این مثنوی حدیث پریشانی من است. بشنو که سوگنامه ویرانی من است. امشب نه این که شام غریبان گرفتم، بلکه به یمن آمدنت جان گرفتم. گفتی غزل بگو، غزلم شور و حال مرد. بعد از تو حس شعر فنا شد، خیال مرد. گفتم مرو که تیره شود زندگانیم، با رفتنت به خاک سیه می نشانیم. گفتی زمین مجال رسیدن نمی دهد، بر چشم باز فرصت دیدن نمی دهد. وقتی نقاب محور یک رنگ بودن است، معیار مهرورزی من سنگ بودن است. دیگر چه جای دلخوشی و عشق بازی است؟ اصلا کدام احمق از این عشق راضی است؟ این عشق نیست، فاجعه قرن آهن است. من بودنی که عاقبتش نیست بودن است. حالا به حرفهای غریبت رسیدم، فهمیدم که خوب تو را بد شنیدم. حق با تو بود، از غم غربت شکستم. بگذار صادقانه بگویم که خستم. بیزارم از تمام رفیقان نارفیق، اینها چقدر فاصله دارند تا رفیق. من را به ابتذال نبودن کشاندند، روح مرا به مسند پوچی نشاندند. تا این برادران ریاکار زنده اند، این گرگ سیرتان جفاکار زنده اند. یعقوب درد می کشد و کور می شود، یوسف همیشه وصله ناجور می شود. اینجا نقاب شیر به کفتار می زنند، منصور را هر آینه بردار می زنند. اینجا کس برای کس نمی شود، حتی عقاب در خور کرکس نمی شود. جایی که سهم مرد جز تازیانه نیست. حق با تو بود، ماندن من عاقلانه نیست. ما می رویم چون دلمان جای دیگر است. ما می رویم چون دلمان جای دیگر است. ما می رویم هر که بماند مخیر است. ما می رویم گرچه ز الطاف دوستان، بر جای پیکرمان زخم خنجر است. دلخوش نمی کنیم به عثمان و مذهبش، در دین ما ملاک مسلمان ابوذر است. ما می رویم ماندن با درد فاجعه است. در عرف ما نشستن یک مرد فاجعه است. ما می رویم مقصدمان نامشخص است. هر جا رویم بیشک از این شهر بهتر است. از سادگی است گر به کسی تکیه کرده ایم، اینجا که گرگ با سگ گله برادر است. ما می رویم در عرف ما نشستن یک مرد فاجعه است. دیریست رفتند امیران قافله، ما مانده ایم و قافله پیران قافله. اینجا دگر باب من پای لنگ نیست، باید شتاب کرد، مجال درنگ نیست. بر درب آفتاب پی باج می رویم، ما هم بدون بال به معراج می رویم.